آقا ما یکی از کارهایی که میکنیم گوش میکنی؟ باکس بندیه. اینا رو نگاه کنید شما. بذار من بزنیم کل اینجا الان داره یه تیکه تمیز میکنی. باکس شده، یعنی جدا شده اصلا میره. دلیلشو برای نساجی پرسیم. هم دلیل اقتصادی داره، هم یه سری دلایل مدیریتی. بابا جان در مورد همین باکس گفتی الان یه ویدیو پر کنی. نمیدونم که همه آماده است برای جدا کردن و انجام دادن باکس. خدمت شما عرض شود که اصلا دامداری ثابت. حالا اصلا سوال این برای چی باکس میکنی؟ برای چی مثلا اینجا نزدیک 7 10 تا باکس جدا، یعنی قسمت جدا. ببینید باکس مثل مثلا یه مثال بزنم شاید جالبم نباشه، مثل اتاق خواب توی خونه است. جالبه ارشد. آره ببین شما تو اتاق خواب مثلا دارم میگم یه دونه خونه مثلا 200 متری داشته باش، خواب نداشته باشه، مهمون هم داشته باشه، اصلا مهمون رو نداشته باش. ابتدا هم وارد اون خونه میشی میگه عجب پذیرایی داره، عجب آشپزخونه‌ای داره. وقتی یه نهار میخوری، شام میخوری، احساس نیاز به استراحت داری. وقتی نیاز به استراحت داری، دوست داری جایی استراحت کنی که راحت باشی دیگه. حالا این مهمون ها چند تا خانواده باشن، مثلا 3 تا خانواده باشه. اگه شما 4 تا خواب داشته باشی، عین اون خانواده میگه شما باید تشبیه اونجا استراحت کن، شما اونجا، شما اینجا. خود خانواده هم تو بازی اتاق داره استراحت میکنه. اگر اون خانه یه دونه اتاق خواب داشته باشه، به راحتی نمیتونه از مهموناش پذیرایی کنه، اذیت میشن. اصلا واقعیتی باید بپذیریم. حالا اگر اون چیزا خوابا سرویس هم داشته باشن که دیگه خیلی راحت تر. ببینید دامداری ثابت حتی غیر ثابت هم یه مقدار فرق میکنه. کسی این برای مرد اصلا داستانش فرق میکنه، ولی ما دامداری ثابت داریم حتما لازمه که باکس داشته باشیم. چرا؟ به خاطر اینکه هر حیوانی باید غذای خودش رو بخوره. یعنی چی؟ یعنی مثلا گوسفندی که نر هستش، خب 72% باید کنسانتره بخوره، 28% علوفه. کنسانتره بارها تکرار کرد، گفتیم الان باز تکرار میکنم. کنسانتره چیه؟ کنسانتره شامل آرد جو، آرد ذرت، آرد سبوس، آرد نمک، انواع اقسام مکمل هاست. مجموع اینا کنسانتره است. ترکیب میشه، قاطی میشه. حالا ممکنه پلیت نشه، اصلا همون به صورت مش هم بهش میگه، همون آردی هم بهش میدن، بعضیا پلیت میکنن. بعد اون بس 72% میخوره، کنسانتره میخوره، 28% علوفه میخوره. علوفه همون کاه و یونجه است. ولی گوسفند مثلا بر ماده تقریبا مخالف اینه. 40% کنسانتره میخوره، 60% علوفه میخوره. چرا؟ به خاطر اینکه ما در به اصطلاح بر ماده دنبال این هستیم که سنشو، یعنی قدش بیاد بالا، ولی در گوسفند بر نر نه، دنبال این هستیم که بیاد وزن بگیره 45 تا 55 کیلو بدیم به بازار. مثلا اون برای ما مثلا هیکل نداشته باشه، داشته باشه، مهم اون وزن و گوشت. در نتیجه همه اینها مستلزم این مثال بود. باز در ادامه خواهم گفت این مستلزم چیه؟ مستلزم داشتن فضاهای مختلف و متعدده. ببین الان مثلا من از اینجا بخوام بریم از اون ابتدا، من توضیح بدم به تشبیه اینجا. مثلا حتی ما باکس در باکس داریم. یعنی چی؟ یعنی اینجا این خودش یه باکسه، اینجا که این برا از این کریپ فیدینگ میان اینجا به اصطلاح استارتر یونجه میخورن. اینجا هم باکس های مختلف داریم که این خانم زد اینا رو به هم زده. بذار یکم داره. خب ببین الان مثلا این خانم زایمان کرده، 2 تا بره داره. 2 تا بره هاشو چیه؟ اونا اونجا رفتن بیرون. 2 تا بره هاش یکیشو نمیپذیره. این باکس قبول شد، باعث شده که اینو بپذیره. دومی که وقتی زایمان میکنن، چون اغلب گوسفندای ما چند قلوزا هستن، بعضا میگن 2 قلوزا، غلطه. بهتره که بگیم چند قلوزا. ممکنه یه دونه بذار، 2 تا بذار، 3 تا بذار، 4 تا، 5 تا، 6 تا رومن داشتیم. خیلی کم. یه دونه داشتیم 6 تا. اغلب 2 تا بهتره.
ولی خب 3-4 تا هم میزان دیگه، نمیشه کارش نمیشه کرد، اونو باید دستی بیاریم بالا. یعنی قول سوم و چهارم به بعد و قول دوم به بعد ما باید یا با شیر خوش یا با شیر گاو باید بیاریم بالا. بس نگاه کن این بوکس هم که واجبا در واجبه، این اگر ببینیم که شیر خورد نخورد، جفتش افتاده نیفتاده، خدمت شما عرض وضعیت پستونش رو رسیدگی میکنیم ببینیم یه موقع ورم نداشته باشه، یه موقع خونی نباشه. بس به صورت VRP چند روز اینجا میمونن، بعد از اینکه تثبیت شدن در میاریم میندازیم اون بعد. بس خب حالا اگه این بوکس نباشه ما چجوری میخوام به این برا به صورت کریپ فیدینگ غذا بدیم؟ به این غذا یونجه و استارتره. خب این غذا بله، از اونجا نگاه که از اون سوراخ بهش میان کریپ فیدینگ، از اونجا حیونا میان بره ها اینجا غذا میخورن، برمیگردن میان اینجا شیر میخورن. ولی مادر دیگه اینجا نمیتونه رد بشه. 17 سانت عرض داره، ارتفاعش هم مهم نیست، هر چقدر آزاده. بعد در نتیجه این بره ها میرن اونور شیر مادر میخورن، اینور اونور میدن کنسانتره و یعنی استارتر و یونجه میخورن. استارتر هم بگو چی دقیقاً؟ استارتر خب در واقع استارتر اسمش روشه دیگه، یعنی به اصطلاح اولین غذایی که برها شروع میکنن به خوردن. قاعدش هم اینه که خالق این خیلی اصاله، خالق جان این خیلی اصاله. خواه بعد قاعدش اینه که به اصطلاح غذای خاص باشه دیگه، تولیدش سویای بیشتری داره، ذرت بیشتری داره و یونجه میخورن دیگه، به اصطلاح به وسیله این همراه با شیر مادر میان بالا. بس اگر ما این بوکس رو نداشته باشیم به چه شکل میتونیم به مادر بگیم مادر این غذا خانم شماره فلان برای بچه‌ت شما حق نداری بخوری یا قبول میکنه مگه؟ اون حالیش نیستش که. بعد در نتیجه مجبوریم که به اصطلاح بوکس ایجاد کنیم. بس این فضا مخصوص اینایی هم که تازه زایمان کردنه. دوباره فضای دیگه داریم، مثلا تشبیه اینجا، مثلا اینجا این الان میشایی هستن که زایمان کردن، اینا زایمان کردن الان باید کوچ بخورن، ما باید اینا رو فلاشینگشون بکنیم. یعنی چی؟ یعنی چند روز غذای ضعیف بهشون بدیم. غذای ضعیف منظورم کنسانتره ضعیفه، یعنی باید با کاهی اونجا اینا سیر بشن. غذای ضعیف بهشون میدیم 10-15 روز، حدود 7-10 روز. بعد حدود 10-12-13-14 روز غذای غنی یواش یواش میاریم بالا. یعنی مثلا فرض کن اگر 250-300 گرم کنسانتره میخورن، به هر 24 ساعت نیم کیلو میاریم بالا. اینا احساس میکنن که همه چیز گل و بلبله، همه چیز وفوره، فحل میشن، به فحل میان. بعد اون موقع دیگه قوچ میندازیم، در نتیجه هم تخمک بیشتری آزاد میکنن به خاطر اینکه غذای بهتری دارن میخورن، همین که فحل میشن. خب اگر ما این فضا رو نداشته باشیم مثلا مگه میتونیم کنار اون یکی ها اینا فلاشینگ بکنیم؟ امکان نداره. بس اون یه مقدار غذای خاص باید بخوره، این غذا ثابت میخوره، این اصلا داستانش فرق میکنه. بعد حالا در این اصلا فلاشینگ رو نمیشه پیاده سازی کنیم براش، اصلا نمیشه، حتما باید فضا داشته باشی بتونیم این کارو بکنیم. ببین الان مثلا ما این چند تا زایمان کردن، بعد الان داریم از بچه‌هاشون گرفتیم باید خشکشون کنیم، در نتیجه غذای ضعیف بهشون میدیم، یعنی کنسانتره زیادی نمیدیم، ضعیف میدیم، یواش یواش خشک بکنیم. بعد اینکه خشک کردیم به اصطلاح فلاشینگشون میکنیم، مثل اینا قوچ میندازیم داخلشون. در ادامه تشبیه مثلا اونا چی بودن؟ اونا رو فلاشینگ باید بکنیم، اونا دارن شیر میخورن، اینا این ردیف قوچ دارن میخورن، یعنی فلاشینگ شدن دارن قوچ میخورن. تازه سونوگرافی هم کردیم، حدود 1/2 مثبت گرفتیم، 1/2 بعدی هم چون تعداد روزاش پایین بود به نظر من، یعنی باید 40 روز حدوداً تعداد اون بچه که توش کمش هست بشه تا دستگاه سونو تشخیص بده. از دید ما تقریبا همشون میتونیم بگیم مثبتن. بس اینم یه غذای خاصشون، غذای فضا میخواد که غذای خاصی بخوره. اینا الان مثلا برای بزرگتر آوردیم اینجا، الان ببین از اون فلاشینگ، از اون کریپ فیدینگ اومدن اینجا دارن به اصطلاح یونجه و به اصطلاح استارتر دارن میخورن. بس اینم چی؟
در حالی که یه اصلا اینجا بخواد باز بشه میاد همین غذا آره دیگه همه رو میخورن دیگه. من میتونیم مگه جلوگیری کنیم؟ دیروز یه دوستی اومده بود میگه مثلا خیلی عجیبه، مثلا عقلم پیش میاد اینجا قط نداده. خب در ادامه تشریح اینجا ببین الان مثلا اینجا الان بره نرامون هستن. ببین الان اینجا پر کنسانتر است. خب غذا دائم جلوشونه. ببین الان مثلا غذای اونا کمتره، غذای اینا بیشتره، دائم کنسانتر است. باید اینقدر بخورن تا اینا وزن بگیرن. پرواریان دیگه. بله پرواریان. بس نتیجه گیری میکنیم که حتما و حتما این فضاهای مختلف واجبن در واجبه. اصلا نباشد نمیتوانیم دامداری کنیم. مگه میشه همه رو یه جا جمع کنیم؟ اصلا غذای هر کدوم از اینا مختص خودشه. به اقتضای زمان به این غذا میدیم و به اصطلاح زمان منظورم سنشونه. اگر این کارو نکنیم اصلا امکان نداره که گله داری کنیم. ما یه جا گله رفتیم، یکی دوستان گله چیز سونو کنه، ادعاش هم من خدا میشد میگم من گله دار خیلی موفق، یعنی از نرفا رفتیم تقریبا بگم مثلا 4-5% مثبت بود. آبستن بود. یعنی آبستن بود. بقیه خالی. همه جام یه جا کوچیک ریز درشت، سن بالا سن پایین، نر ماده. مگه داریم؟ مگه میشه؟ این حیوان باید بخوره تا بیاد بالا. در صورتی که بره ماده همسن سالای اینا اونجا هستن یا اینجا خالی هم باشه مثل تاکسی خالیه دیگه. آره نه ارزم اینه اون که آره دیگه اینا مثلا اگر که میگی 5% خالی مثل آره تاکسی. آره دقیقاً به خالی چرخیدن ها مشکلی حل نمیکنه که. الان مثلا اینا بره های ماده ما هستن. خب قطعا غذایی که کنسانتره مثلا اینا 400 گرم 500 گرم، یعنی در واقع اینجور بهت میگم 40% کنسانتره میخواد 60% علوفه بره نرامون جانم بفرست بیاد. در صورتی که بره نرا 72% کنسانتره میخورن، 28% استارتر، 28% کاه یونجه یعنی علوفه، 72 به 28. اینه که فضا خیلی اهمیت داره. دوستانی که میخوان دامداری حرفه‌ای بکنن حتما و حتما میبایست بفرست برن. دوستانی که میخوان دامداری حرفه‌ای بکنن حتما و حتما باید فضا زیاد داشته باشن. به اقتضای گله. حالا ممکنه شما گله‌تون مثلا به جای عادی بیا این ور، اینجا رد نمیشن، بیا این ور، برو اونور. حالا ما داخل یک سوله هستیم، ممکنه که گله بزرگی داشته باشه چند هزار رأسی، اونا هر کدوم از سوله ها کار یک بوکس براش بکنه. مثلا یه سوله نر نگه داره، یه سوله براماده نگه داره، یه سوله میشه مثلا تازه آبستن نگه داره. اندازه فضایی که داره. بله اندازه فضا. ولی آنچه مسلمه در دامداری حرف اول آخر رو این بوکس میزنه. حتما و حتما دوستانی که میخوان دامداری حرفه‌ای بکنن باید بگونه حرفه‌ایش هم انجام ندادم ضرر میکنه. نمیتونه اصلا نمیشود. اصلا فرض کن همین یه تیکه جا داشته باشی یا همون یه تیکه. آره اصلا شدنی نیست. ما کار اقتصادی میکنیم دیگه. کار اقتصادی هم همراه با عقلانیت. حتما باید بگونه حالا این که به چه شکل بوکس به اصطلاح باکس کنی اونم باز داستان خودش داره. ما همه اینا رو به صورت لولایی درست کردیم. ببین اون در واقع یه نوع ببین نگاه کن این لولاست. میتونیم همینو برداریم بذاریم کنار اینجا بزرگتر بشه. میتونیم بذاریم کوچیک‌تر بشه. نه الان مثلا اونجا کوچیک‌تره، اونجا کوچیک‌تره. این فضا ببین بزرگتره. اون فضا حتی میتونیم الان اونو برداریم بذاریم کنار اینجا رو. اینو برداریم بذاریم باز بزرگتر. یعنی دیوار نیستش که نه دیوار نیست، محدودیت نداره. چه لولاست. می‌داریم میذاریم کنار، هر وقت خواستیم دوباره میذاریم سر جاش. به اقتضاست یه ماهانی مثلا فرض نه تعداد کمتری اینجا جا میشه، با قول معروف چیکار میکنیم؟ کوچیک‌ترش میکنیم. یه ماهانی اقتضا میکنه تعدادش بیشتره، اینو به هم داریم بزرگترش میکنیم. به اقتضا چیزی. حالا اینا رو آورد اینجا کلا نه؟ خب بغل اینا هستن لاغر نمیشن؟ لاغر
همونجا که میشه فرید داریم یک چیز اینا جا ندارن دیگه. خب به اینجا جور در نمیامد. اون در که بردارو آخر یه سره میشه. باش اونا راحت اونجا خورد. باش. الان همون یه نمونه عمدش. آره دیگه قشنگ اینا رو جابجا می‌کنیم. الان اینا جابجا شد. ببخشید. الان اون ته اون نرا اونجا بودن. این چیز برداشته میشه. اینا جاشون کم بود یه دیگه به جاشون الان اضافه میشه. حالا در حالی که اگه دیوار بود نمیشد به راحتی. حالا یکی اصلا الان کرد. صحبت بوکس داریم. اون دیگه مزیت اصلا دیوار بازم خودش یه بوکسه. ممکنه یه نفر بیاد به جای این دیوار ایجاد کنه. اونم خوبه. ولی بعدیش یعنی که یک مدیریتش سخت‌تر میشه. مثلا من از اینجا نگاه میکنم ببین اون از اون ته هم میبینم ولی اگه اون دیوار باشه اون ته نمیشه دید. یا مثلا دوربین مدیریتی داریم اون دوربین نگاه کن مثلا اونجاست. اونجاست. با دوربین نگاه میکنیم چون مانع نداره همه جا رو میتونیم زوم کنیم ببینیم ولی اگر به اصطلاح دیوار باشه دیده نمیشه. خود دیوارم بوکسه. اینم فرقی نداره ولی نحوه مدیریتش سخت‌تر میشه. به خاطر همین داریم میگیم به وسیله فلز این کارو بکنیم. هر موقع هم یه موقع خواستیم بزرگترش کنیم راحت بتونیم بعداً بزنیم کنیم. هم دید داشته باشه. سبک‌تره، راحت‌تره. خود دیوار داستان دیگه. برای چه مسئله سخت استفاده کنیم؟ میتونیم از مسئله نرم‌تر، مناسب‌تر هم هستش. خود دیوار داستانیه. شما وقتی این دیوار کشید دیگه نمیتونی بهش دست بزنی که نمیشه 1 سانتی منورش کرد. ولی این راحت در داره. میتونی درست دیوار هم میشه گوشش در گذاشت ولی کلا نمیتونی دیوار رو برداری بذاری کنار ولی میشه راحت گذاشت. این الان مثلا من حالا که داریم توضیح بدیم نمونهشو من ببین به این شکل گوسفندای ما هم وحشی هستن. جهت اطلاع دوستان عزیز ببین راحت من میتونم اینو بردارم. ببین میشه برداشت گذاشت کردم. اینجا بزرگ میشه. نه دیگه شما نیاین ببخشید نیاین. حالا گذاشتنش باید کمک کنه. سنگین یه مقدار کمک کنه. حالا منظور الان دوستان عزیز متوجه شدن که به چه شکل دیگه این بوکس بندی خیلی اهمیت داره در خصوص بوکس به اصطلاح زایمانم. این الان ارتفاعش فکر کنم اینجا تا اینجا 1 متر و 10-20 باشه. اون 70-80 تاست. یه جوری باید درست کنی بوکس‌های قرار رو راحت بتونی بری تو هیچ مشکلی نداره. اون دیگه اونو یه جور درست کنید که لازم نباشه یه چیزی زیر پاتون بذارید اذیت بشه. ترددش راحت. آره ترددش راحت‌تره و نه به اصطلاح هیچ مشکلی هم پیش نمیاد. ما دیگه تا اون چیزی که بلد بودیم به دوستان از توضیح دادیم. هیچ حسادت هم نمی‌کنیم. دوست داریم به اصطلاح همکارامون به اصطلاح حداقل امکانات حداکثر بهره برداری بکنن ان شاءالله که ما همینجوریش هم گرفتاریم. واقعیت با توجه به نهادها گرفتار نمی‌دونیم کار سخت. آره کار سخته دیگه. نهادها وضعشون خرابه. در نتیجه ما باید یه کاری بکنیم نه به یه حیوانی یک دونه جو اضافه بدیم بخوره نه به اونی که باید بخوره کم بدیم بخوره. لازمش داشتن این فضاسازی بوکسه. خب اینجا از احمدی ما پرورش نژاد شنگالوزای رومن و روشا داریم. اگه دوست داشتید از ما حمایت کنید خدا نگهدار.